به نام خدا. بیمار آقای 65 ساله‌ای هستند که به دلیل درد پهلوی چپ تحت بررسی قرار گرفتن. در بررسی هیدرونفروز شدید کلیه چپ داشتن و 2 عدد سنگ به اندازه 9 میلیمتر و 1 سانتی متر پروگزیمال حالب کلیه نعل عصبی سمت چپ ایمپکت شده بود و باعث هیدرونفروز و درد در پهلوی چپ ایشون شده بود. ایشون سابقه عمل باز کلیه به جهت خارج کردن سنگ در کودکی داشتن. به همین دلیل یک کلون رترورنال خیلی با چسبندگی شدید در پشت کلیه داشتن که امکان PCNL و دسترسی به صورت آنتیگرید نبود. همینطور به خاطر اینکه کلیه نعل عصبی داشتن و سنگا در پروگزیمال حالب بود، طی یورتروسکوپی دسترسی بهشون نبود. پاره ای از بیمارانی که کلیه نعل عصبی دارن به خاطر اینکه حالب در کلیه نعل عصبی از روی پل تحتانی کلیه رد میشه، ممکنه که به صورت رتروگرید امکان یورتروسکوپی و رسیدن به سنگ‌های پروگزیمال حالب نباشه. این به خاطر آناتومی خاصی که دارن. بنابراین امکان TUL و یورتروسکوپی از به صورت رتروگرید از پایین حالب نبود. آنتیگرید هم به خاطر کلون رترورنال دسترسی نداشتیم. 1-2 بارم بیمار تحت ESWL قرار گرفته بود که سنگ خورد نشده بود. بنابراین کاندیده عمل جراحی لاپاراسکوپیک یورترولیتوتومی شد که فیلمش رو با هم دیگه می‌بینیم.